بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. الله متعال کدام حالات را که یهود و نصارا در پیش گرفته بودن، اسلام اصلاح اموری که در روی افراط و تفرید شده بود اصلاح امور کرد. از امو خاطر در تمام احکام دین مقدس اسلام شما وسط میابه، نه در روی افراط است نه تفرید است، نه زیادت است در یک امر و نه نقصان است. همه امور در جای مناسبش استفاده و استعمال میکنه. الحمدلله دین مقدس اسلام مزایا و خصوصیات خیلی بزرگی داره. از امو خاطر در دنیای غرب امروز او کسایی که الله برشان بصیرت و عقل نصیب کرده به دین اسلام برمیگردن و قبول میکنن. علتش است که مطابق فطرت انسانی هست و واقعا او اموری را در نظر گرفته که مناسب حال زندگی انسان هاست. نه مثل یهود که زن در حالت مریضی ماهواری فقط نعوذ بالله یک حیوان محض باشه، در یک خانه بندی شود و حتی امرایش سخن هم گفته نشود، امرایش نشست و برخاست و خوراک و ای گپاخ و قطعا دور گپ است. بلکه حتی عقیده به ای داشتن که اگر دست به او برسه اون تا دیگر او چی نمیشه، پاک نمیشه. و نه مثل نصارا واره که حتی با زن در حالت مریضی ماهواری آمیزش و جمام بکنه. دین مقدس اسلام اصلاح امور کرد و همیشه دین مقدس اسلام مخالفت یهود و نصارا را کرده. دمی موضوع هم زمانی که خبر شدن یهود که اسلام اینی قسم حکم کرده و گفتن که این شخص اراده نداره مگر از که در همه امور مخالفت ما را بکنه، این جمعیه مخالفت ما را کرده. در حقیقت الله متعال نظر به او حکمتی که این مریضی ماهواری بالای زنا میآید او حکمتش علیحده است. البته در بعضی کتابای قصه خوانی ذکر شده که این از جهت گناه حوا علیه السلام، از جهت گناه از او است، چون باعث بالای خوردن از درخت ممنوعه بالای آدم علیه السلام حوا شده بوده. این تصورات نعوذ بالله گپای غلط و نادرست است. در قرآن و حدیث این گپ نامده که از جهت گناه حوا علیه السلام این مریضی سرش آمده. این مریضی در حقیقت مقدمه هست، آمادگی هست برای از اینکه علوق یا نطفه چه قسم در اونجا علوق پیدا بکنه و از اون جنین جور شود، طفل جور شود. الله متعال با یک حکمت خاصی اینی قسم حالات سری زن میاره تا اینکه آماده شود برای از اینکه اولاد در رحم ازی پیدا شود. از امو خاطر زنی که حیض نمیبینه اولاد نمیشه در او. یکی از جمله مقدمات آمادگی برای موجودیت اولاد امی حیض است. کسانی که در طب جدید تحقیقات میکنه و درک میکنه که مراحل تکوین جنین یا طفل در رحم مادر چه قسم شکل گیری میکنه، یقینا شکل بدیع از او، ناشنا و خیلی از عقل دوری از او، سبب ازی میشه که انسان بدون ازی که اعتراف به قدرت عظیم الله متعال بکنه دیگر راه نداره. از او خاطر این موضوع تعلق به حکمت الله داره که چه قسم الله متعال این حالت سری زن میاره. حیض یا مریضی ماهواری در اسلام خیلی زیاد احکام متعلق عزیز. زمانی که یک زن مریض میشه اول سن بلوغش معلوم میشه. یکی بلوغ یا بالغ شدن به دو قسم است، یکی توسط علامات و نشانه هاست، یکی توسط سن است. سن مرد و زن به 15 سالگی هست. وقتی که یک دختر و بچه 15 ساله شود او سن بلوغی خود تکمیل کرده، مکلف شده، تمام احکام اسلام متعلق از او میشه. روزه را میگیره، نماز سرش فرض است، روزه سرش فرض است. یکی توسط علامات است، مردا را شیطان بازی میده و زنا اینمی مریضی ماهواری سرش میآید. اقل سن که مریضی ماهواری سرش میآید در 9 سالگی است. موقع تهامه که برش میگه عمر رضی الله عنه میفرماید که خیلی عاجل ترین زنایی که سن مریضی ماهواری سرش میآید زنای تهامه است که در 9 سالگی هم بعضی دخترها مریضی ماهواری سرش آمده. 12 سالگی، 13 سالگی، 14 سالگی خو خیلی زنا هستند که
مریضی ماوری سرش میاد و سن بلوغی خود تکمیل میکنه. زمانی که علامات بلوغ پیدا شد، ایام یکی از جمله چی است مکلفیت شریعت برش متعلق میشه، ضرورت به این نیست که سن 15 را تکمیل بکنه. از او خاطر بعضی پدرها و مادرها اولاد خود تا که در سن 15 نرسیده باشه میگه تو روزه نگی، و برش میگه که برو نماز سرش فرض نیست، با وصف که نماز خود 7 سالگی امر میشه که باید اولاد نماز بخونه، عادت بکنه، و در 2 سالگی اگر اولاد نماز نمیخونه تعذیب شود، زده شود. در موضوع روزه یک کمی تخفیف وجود داره. البته حالت اولاد در نظر میگیره انسان که اگر ضعیف باشه، ناتوان باشه، باز نگیره. اگر سن بلوغ تکمیل نکرده باشه، اگر نه که توانا باشه ولو که سنش پایین هم باشه، باید امر شود که روزه را بگیره تا عادت شود. در دین مقدس اسلام مسئله روزه گرفتن قبل از اینکه رمضان فرض شود عاشورا فرض بود. پیغمبر علیه السلام اهل مدینه حتی به اولادکای خرد امر کرده بودند و امی اولادکا را زمانی که نان طلب میکردن به چیزی دیگه وارا مصروف میکردن، فکرشان از نان برمیگشتاندن و چیزای دیگه مصروفشان میکردن. یعنی در زمانی که عاشورا روزش فرض بوده، در اون زمان حتی طفلا هم روزه میگرفتن. افسوس است امروز کلان بچه و دخترها باز میبینی روزه را میخوره. پدر و مادر سرش خیلی زیاد دلسوزی میکنه، از این طرف دلسوزی میکنه که ولای ضعیف نشوه، مریض نشوه، لیکن از این طرف دلسوزی نمیکنه که کلان شده، سنش بالا شده و عادت نشده به دین، یکی دیگه هم کلان شوه، باز این روزه و نماز عادت نمیشه. باعث تنبلی در دین و باعث سردی ازی با دین امی پدر و مادر است که ایره به دین عادت نکرد از خردی. از او خاطر عالی نعوذ بالله اعراض از دین میکنه، محبت با دین نداره. از او خاطر هشدار بزرگ برای پدر و مادر است که اولادای خود زیر مراقبت و کنترل خود بگیره و در سن مناسب و در حالت مناسب امر به گرفتن روزه برش بکنه. و یکی در اینجا در آیت قرآن، در این آیت تنها همی قدر گفت که و یسألونک عن المحیض، امی سوالم که در مورد حیض میشه به خاطر ازیسته که بسیار احکام به این تعلق داره. سعی کنی زن وقتی که مریض میشه نماز و روزه از پیشش طاقت میشه، یعنی نمیگیره. البته قضای روزه را میاره، قضای نماز نمیاره به خاطر دفع حرج، به خاطر که اگر یک زن 5 روز مریض شود و 5 وقت نماز از پیش باقی بمانه، دیگه 5 ضرب 5 که 25 نماز میشه. 25 نماز چقدر رکعت داره؟ این باعث حرج و تکلیفی امی زن میشه. الله متعال را معاف کرده. اما روزه اگر 5-6 روز روزه را انسان بخوره هم پس گرفتن از او قدر حرج یا سبب ضیقت و تکلیفش نمیشه. و بعضی حتی نادانا است که دمی طور حالت روزه میگیرن، میگه من خود روزه میگیرم. اگر تو 100 روز روزه بگیری روزه نمیشه، بلکه مخالفت حکم الله متعال میکنی و باعث تکلیفی وجودی خود میشی. چرا زن وقتی که در مریضی ماهوار باشه باید خوراکای درست استفاده بکنه، به خاطر که تکلیف میبینه، بدنش ضعیف میشه. از او خاطر الله متعال اجازت کرده. و وقتی که 1 ساعت هم که از روز باقی مانده باشه، اگر تو مریض شدی و روزیت نشده، او روزه پس سری تو قضا آوردن ضرور است. البته اگر یک زن پاک شو از مریضی قبل از طلوع فجر ولو که غسل نکرده باشه و این روزه نیت روزه میکنه، پس آنم غسل بکنه، برش بالکل درست است، روزه شده. یعنی قبل از طلوع فجر اگر پاک شوه میتونه. همین قسم در رمضان اگر کسی جنوب باشه از طرف شب و از یک طرف وقت کم باقی مانده باشه برای طلوع فجر، اول خوراکی خدا بکنه، سحری خدا، و بعد از او غسل خدا بکنه. چرا که این غسل پروانه داره. اگر دمی حالت جنابت هم خوراکی خدا میکنه پس آن غسل میکنه. در اینجا یک نکته امروز در یادم آمد، بعضی مؤذنین در اینجا با تاسف، چون که مؤذنای جاهل است، یک روز در درس ننشستن، احکام این آذان نمیفهمه، دخولی وقت نمیفهمه، خوش بایستن که اول آذان بدم. ما اونجا در کمپانی یک آذان است، مولوی است خودش، لیکن 10 دقیقه پیش از نقشه که از اینترنت گرفته شده 10 دقیقه پیش آذان میگه، در حالی که نقشه که از اینترنت گرفته شده حتما 3-4 دقیقه تفاوت داره. این یاد داشته باشه. اما در افطار مطلقی به می نقشه اکتفا نکنی، 3-4 دقیقه حتما تفاوت داره، باید تیر شود. و در صوبکی
در وقتی که سحری را بند میکنه یا طلوع فجر را نوشته کرده 3-4 دقیقه حتمی است و غیر از او که ولو که یک مؤذن خیلی در وقت دقیق آذان بگه که فجرم طلوع کرده باشه، بازم قرآن نگفته که به مطلق آذان شما بند کنید. حتی یتبین لکم یتبین لکم خیط الابیض، او سفیدی تار سفیدی یعنی امو افق سفیدی خیلی واضح شود تا او وقته. از امو خاطر کسی که ناوقت خسته باشه و در میتور موقع باشه میتونه که یک پیاله چای و آب این گپا را بنوشه. این دین در اینجا از سماحت و از بسیار گنجایش کار گرفته. الله متعال زیقیت نآورده، از امو خاطر نگفته که آذان داده شد خلاص. بعضی مردم که آذان داده شد ولو که آذان بی وقت هم باشه بند میکنه روزی خدا. گپ در سری آذانا نیست. اگر شام تو میشینی خرما در دستید، نان در دستید، بان که آذان شود، نه، وقتی که شام داخل شد اگر آذان داده باشه نداده باشه روزی تو افطار است. این باز نشستن توی نادرست است. از امو خاطر است که پیغمبر علیه السلام میگه که امتی ما به فطرت است، لا تزال امتی علی الفطرت ما عجل الفطره، همیشه امت ما به فطرت است یعنی به دین قائم است تا وقتی که تعجیل در افطار میکنه. هر کس باید مطابق قانون الله امو حکم عملی بکنه. گپ در سری مسئله مریضی آمد. در اینجا امی خود حیض معرفی هم نکرده الله متعال. چرا اوله کرده به خود زنا؟ زنا خیلی معلومات داره در این مورد. او خون معلوم داره، سیاه است و یک درداسری وجود زن میه و همچنان بوی یک قسم داره. از امو خاطر در معرفت خون مریضی ماهواری زنا خودشان خیلی زیاد مهارت داره. و اینجا عادت هم ذکر نکرده که چی مدت همی حیض چقدر است. تفاوت میکنه. بعضی زنا مثلا 5 روز است، بعضی 6، بعضی 7، بعضی زیادتر میشه و بعضی در یک ماه 2-3 دفعه مریضی ماهوار میشه. این ضرور نیست که در یک ماه مریض میشه دیگه اگر هر قدر مریض شود او حیض شمرده نمیشه. این گپا غلط است. اگرچه فقها برای خود رأی و نظریاتی داره، کسی 1 روز اقل مدره، 7 روز اکثر مدره گفته، کسی 3 روز اقل مدره، 10 روز اکثر مدره، کسی 1 روز اقل مدره، 15 روز اکثر مدره گفته. لیکن یا سند قوی نداره، فقط حواله شده به زنهاست، خودشان میدانند. حتی یک زن یک مریضیش با مریضی دیگه تفاوت میکنه. در یک مریضی 5 روز بوده، در مریضی دیگه 6 روز میشه. از او خاطر زنا در این مورد باید خیلی متوجه باشه. و این موضوعاتی بود که در پیش پیغمبر علیه السلام صحابیات می آمد. فاطمه بنت حبیش رضی الله عنها پیش پیغمبر علیه السلام آمد و گفت یا رسول الله ما حایزه میشم و بند نمیشه. رسول الله صلی الله علیه و سلم برش میگه که معالجهش بکن، یعنی آخر برش میگه که در آب بینیشی، در تشت آب پرتو در او بینیشی. یعنی تا این اندازه را زنای صحابه پیش پیغمبر آمد سوالات را کرده. این موضوعات بعضی مردم ها میگه سیکو قرآن کریم کلام الله است، این موضوعات بیان کرده. این موضوعات است، این موضوعات دین است، احکام اسلام به تعلق داره. چرا در این حالت حیض شوهر نمیتونه هم بستری بکنه امرای سیاسری خود به خاطر از اینکه حرام است. اگر کسی را حلال بگه کافر میشه، نعوذ بالله. امی کار بکنه در این طور حالت. ولی با تاسف مردم اینقدر در جهالت قرار داره که هزارها نفر خود اعتراف کرده که ما اولا هیچ خبر نبودیم، این کارا را انجام میدادیم. حالی در دار اسلام زندگی میکنی، عقیده به قرآن و حدیث داری. ما خود که سر علما قهر میشیم به می خاطر که یک روز در سر منبر احکام دین بیان نکرد که مردم وضاحت برش شود، معلومات برشان حاصل شود. این چی میکنی؟ موضوع لواطت است. این پشت سر آمده را ایستاد. مردم نعوذ بالله در این طور حالتا و جای حرس و کشزار از نعوذ بالله از موضع فرس از جای گندگی کار میگیره، استفاده میکنه. ببین مسلمان است لیکن از حکم قرآن خبر نداره. حالتی را اختیار میکنه که نعوذ بالله دنیای کفر رو اختیار میکنه و در این مورد هنوز فخر میکنه. نعوذ بالله عجیب است. الله رحم بکنه و میآید. در اینجا الله متعال چون که موضوع مریضی ماهواری بسیار احکام متعلقش است، عدت توسط مریضی پورا میشه. امی مریضی ماهواری، در این مریضی ماهواری هم بستری نمیتونی، در این مریضی ماهواری نماز خوندن نمیتونی، در این مریضی ماهواری روزه گرفتن نمیتونی، در این مریضی ماهواری تو طواف به بیت الله کردن نمیتونی.
البته موضوع آمدن در مسجد و خواندن قرآن کریم و اذکار بالکل درست است. اگرچه یک تعداد علما مانع شده، لیکن یک مسلمان چطور شده میتونه که 6-7 روز که تلاوت قرآن نکنه و ذکر الله را نکنه؟ از همون خاطر یک عالم کتاب نوشته کرده و کسایی که میگه که برای زنی که مریضی ماهوار داشته باشه تلاوت نمیتونه یا ذکر نمیتونه، این را رد کرده با دلایل، با احادیث. الحمدلله که این موضوع بسیار موضوع مهم بود، خصوصا برای ما، چون همیشه دوره های تفسیری ما در مساجد بود. زنانی که مریض می بودن بیچاره و در فکر ازی بودن که چی بکنن. از ما خود امام در شک بودیم به خاطر ازی که گناهگار نشویم. دوره های تفسیر ما در این طور جاها اینمی خوبی ها را داره، اگرچه یک تعداد بی فکره و کوتاه فکره سر ما انتقادات داره بی موجب و بی دلیل و سند، اما اینمی خوبی ها را داره که همون کسی که شک و شبه هم داشته باشه همون شک و شبه هم میروه. چرا زنا اگر مریض هم باشه در ترجمه قرآن کریم حاضر شده میتونه مسائل میشنوه، بالکل درست است. اگرچه در مسجد آمدن زنی که مریضی ماهوار داشته باشه یا قول راجح است نظر به دلایل. بعضی علما میگه که صحیح نیست که در مسجد داخل شود، لیکن پیغمبر علیه السلام عایشه رضی الله عنها فقط از طواف منع کرده. طواف به خاطر که نماز است، حیثیت نماز داره، از خاطر منع کرده، نه از چیزی دیگره. دیگه از اذکار و از این گپا منع نکرده. و یسالونک عن المحیض، دستو سوال میکنه در مورد مریضی ماهواری. محیض مصدر میمیم شده میتونه، یعنی مریض شدن، مریضی ماهواری شدن. یا است که ظرف است، ظرف دو قسم می باشه، یا مکان یا زمان. از تو سوال میکنه در مورد وقت مریضی، که در وقت مریضی چی عملیات صورت بگیره، چی احکام متعلق ما میشه. این صحابه میگن موضوعی که در دین اهمیت داره، صحابه سوال کرده. این موضوع خیلی اهمیت داشت که مبادا نعوذ بالله در وقتی که مریض باشه قطع زن آمیزشو هم بستری بکنه و گناه بکنه، نعوذ بالله مرتکب گناه شوند، یا است که سبب اذیت زن شود. به خاطر که رعایت حقوق زن در نظر بگیره یک انسان. تو نگویه که من مشکل خود رفع میکنم تو که رقم هستی. این زندگی زن و شوهری است، حالات یکی دیگر حتما در نظر گرفته میشه. از او خاطر صحابه از پیغمبر سوال میکنه، الله متعال این احکام خودش بیان میکنه. در مورد وقت مریضی یا در مورد محل مریضی سوال دارن که چه قسم معامله صورت بگیره. هر سه معنا درست است. الله متعال فقط کلمه کوتاه را میگه که مشتمل به بسیار حکمت است. قل هو اذن، بگوی پیغمبر علیه السلام این ازی هر چیزی که سبب ضرر برای کسی باشه او را ازی میگه. اگر خار، سنگ، چی دند آب در راه باشه او هم به نام ازی یاد میشه. در حدیث پیغمبر علیه السلام یکی از جمله از صدقات چی را گرفته؟ اماطة الاذی، دور کردن چیزی که سبب اذیت مردم میشه، ضرر مردم میشه، هر چیزی که باشه. از او خاطر اینجا از این مریضی الله متعال تعبیر به ازی کرده، ضرر است. خو نگفت که ضرر برای کی، مبهم گذاشته، عام گذاشته. از امو خاطر اتباع عالی تحقیق کرده، برش ثابت شده که این ضرر اگر کسی آمیزش حالت مریضی با امرای سیاسی خود میکنه، این ضرر برای خودش هم است، برای سیاست هم است، برای اولاد هم است. اولادی که به وجود میاد، چون که زن اینمی مریضی پاک میشه، نطفه علوق میگیره، اینمی مریضی آماده میکنه امو محل تکوین جنینه یا محلی که نطفه در سپرم حالت دوری اولی خود شروع میکنه. از امو خاطر هم در طفل ضرر است، هم برای مرد ضرر است، هم برای زن ضرر است. زن خود تکلیف میبینه، مرد نعوذ بالله مختلط میشه، چون این نجاست است. انواع مریضی برش پیدا میشه. طب جدید عالی دنیای کفر ایره تصدیق میکنه که دین مقدس اسلام اینطور دقیق احکام داره که هر کدامش ما سنجش کردیم هیچ اشتباهی را ما پیدا کرده نتونستیم. دنیای کفر به این مقصد این تحقیقات انجام نمیده که حکمتایش پیدا بکنه، به این نیت یا تحقیقات انجام میده که علیه اسلام یک کمی انتقاد بکنه، یک چیزی نواقص پیدا بکنه. ولی الحمدلله بعد از ریسرچ و مطالعه و تجربه و تحقیق برشان واضح میشه که احکام اسلام آنقدر دقت داره، آنقدر دقیق است که هیچ نوع نقصان وجود نداره که قابل اعتراض انتقاد باشه. فاعتزلوا النساء، صحابه سوال کرده بود، الله متعال حکم کرد فاعتزلوا النساء، شما کناره شوی از زنا، فی المحیض، در حالت حیض یا در مریضی
یا در وقت مریضی، کلش درست است. آلی بیخی کنارشن باز خو مشابهت با یهود نه. اینجا مراد از این تشریش در حدیث شده. پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرموده اصنعوا کل شیء الا النکاح، بکنی امرای سیاسرایتان هر نوع معامله را بجز از نکاح. مراد از نکاح کنایه گفته. رسول الله صلی الله علیه و سلم تعبیرات خیلی مناسب انجام میداد. مراد از پیشش هم بستری است، یعنی در یک محل تو استمتاع یا نفع گرفته نمیتونی، دیگه نفع گرفته میتونی. این موضوعات در توسط احادیث ازواج مطهرات بر ما نقل شده. از عایشه رضی الله عنها، از میمونه رضی الله عنها، از ام سلمه رضی الله عنها احادیثش است که پیغمبر صلی الله علیه و سلم چطور کرده. زوجه مطهره پیغمبر ام سلمه رضی الله عنها مریض شده، آیستایی کرده بر آمده، دستی کالای مریضی خود پوشید آمده. رسول الله گفته که تو مریض شدی؟ گفت بله یا رسول الله. گفت نه کالای تپرتو بیا استراحت کو. میگه ما در یک لیاف پس اردوی ما خواب کردیم. میمونه رضی الله عنها مریض شد، امرای پیغمبر علیه السلام در یک بستر بود، خیز زد و رفت برآمد. پیغمبر علیه السلام فهمید که چرا خیز زد، چه خیرت است، مریض شدی؟ گفت بله. گفت هیچ پروایی نداره، فقط محل چی توته را بند کن، در اون زمان لنگ بوده، لنگ بند کن خلاص دیگه گپ نیست. عایشه رضی الله عنها میگه که پیغمبر علیه السلام امرای که در حالت مریضی می بودیم در یک لحاف می بودیم، لیکن می گفتی کدامتان مثل رسول الله صلی الله علیه و سلم کنترل خود میتونه. منظوری است که اگر خود کسی کنترل نمیتونه واقع میشه در این طور موقع نعوذ بالله مرتکب هم بستری میشه، این باید یک کمی دوری بکنه. در غیر از او در اسلام این گپا منع نآمده و میتونی استفاده غیر از نکاح یعنی غیر از هم بستری دیگر میتونی. این توسط احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم، توسط احادیث ازواج مطهرات بر ما بیان شده. شما ببینید که یکی از جمله حکمت‌های تعدد ازواج رسول الله امی بوده که مسائل مختلف توسط ازواج مطهرات، امو مسائلی که اوج امکان نداره که او را مردا بیان کنه، فقط توسط زنا بری امت میرسه. از او خاطر یک حکمت تعدد زوجات پیغمبر ابی بوده که مسائل مختلفی که بسیار پوشیده بود و بدون زنا او را کسی دیگه معلوم نمیکرد، توسط ازواج مطهرات به ما نقل شده و بر ما بیان شده. از او خاطر در حالت مریضی اگر کسی نعوذ بالله هم بستری امرای سیاسری خود میکنه، اگر حلال بدانه کافر میشه، چرا که الله گفته فاعتزلوا النساء. اگر نیک حلال ندانه مرتکب گناه کبیره شده. در بعضی احادیث حتی صدقه آمده که در اول مریضی اگر جمع کرده بود یک دینار بپردازه، اگر در آخر مریضی جمع کرده بود نصف دینار صدقه بکنه. یعنی گناه کبیره را انجام داده، بر علاوه از اینکه توبه بکنه، سخت توبه بکنه، لیکن چی است صدقه بکنه. اگر کسی اگر چی واجب نیستی صدقه، لیکن برای طهارت نفس انسان مناسب است. یک انسان که مرتکب گناه شوه باید به الله خود یک چیزی پیش بکنه. ما شما اگر کسی را خفه میکنیم باز یک چیزی را تحفه برش میدیم تا که او راضی شود. از او خاطر در بعضی احادیث مسئله تصدق دینار و نصف دینار هم آمده. اما الله متعال در اینجا چقدر حکیم ذات است، میدانه حالات بندگان خود. نمیگذاره انسان بنده مؤمنه که به شیطان بگذاره که شیطان اغوا کنه، مایوس کنه شه. نه، الله متعال در آخر ان الله يحب التوابین و يحب المتطهرین میگه. غرباء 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 غرباء